سعی که بیا بچه از نزدیک بیا تصویر از ایران نشان بده که سعی که برای ما چی تیار کرده وقت ما رو جدید بیادر چای کاکاو کبوتی. کاکاو کبوتی؟ چی رقم کاکاو؟ یک قاشق خوردم ازش. یک بالا کاکاو کبوتی 71 سال عمر دارم. دست جوان 14 ساله را بیار اگه می دستم می چی داشت ما براتون جریمه تراوت تازگی را تذکریم با جیبم مثلا 71 سال عمر دارم. بیخود چاکلام تو برکسکلیستم. ها صاحب ها. بیخود چیزی نیست که آدم میره با تمسخر بگیره. میره گوش مردم ها بزنی خسار خوشی دلشون کم نرم شود و عاشقا رو با هم برسون. نه سعی که تو چیه گپ؟ خلاص دیگه. دعا که بخیر ان شاء الله. دعا کنیم بخیر. کل عاشقا با هم برسن. یک من نه. کلشون برسن. ان شاء الله کلشون برسن. بخیر باش. ما از در پدر و مادر خوشمند هستم که اولاد خودم که یک غوری برنج پیش رویش مان که بخو بچیم یک مشقابه کم هدف پیش اولاد خود دیگه یک 20-28 سال عمر دارم دیگه شما قبول میکنین با 28 سال عمر ما 20-28 ساله خودت 28 ساله باشی خیلی من چند سال هستم ولو دیگه نمیفهمم شما یک 70-65 باشی به نام خداوند یکتا و مهربان وطندارای عزیز خواهران و برادران عزیز ارجمندان گرامی فامیلای نهایت محترم که همیشه گزارش های ما را در آریانا نیوز و در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تعقیب میکنیم. با سلسله گزارش هایی که ما از نقاط مختلف شهر کابل برای شما داشتم این بار هم با یک بخش دیگه از کابل آمدیم. ما همیشه در شهر بازار هستیم و گپی است که یگان وقت ما رای بعض کسا را بند میکنیم یگان خونار رای ما را بند میکنن این گپا هست دیگه. ما هم ناگزیر شدم یک کمی طرف گوشتر بیم که موتر در این مسیر میرفت. به هر صورت خدا کنه که از ما آزرده نشده باشه هرچند ما به سر سرک هستم اما گوشتر از سرک جایی که انت موتر استاد میکنن هرچند که میگم جای موتر استاد کردن نیست خب اما گپی است که ما باید اگر در سرک قایم باشیم گوشتر که برای دیگرها یا دیگه مشکل خلق نشه. اینجا ایستاده هستم و شاید فکر کنید که این لحظه در کجا هستم. کسایی که گفته بودن که از عقب سیلو برای ما گزارش آماده بسازین از طرف کارته مامورین ما گزارش داشتیم اما در پهلویش امروز خواستم که از طرف سرک 5 سیلو بریم بخیر به طرف کارته مامورین نه یک سرک دیگه که به طرف اینمی تپه یا خانه‌ای را که میبینین اینجا به نام بینیکو یاد میکنن یک نام دیگه هم داره اما بیاییم که از اینمی گزارش ما را شروع بکنیم و همه تو مایده بریم به طرف سرک 5. راستی یک چیز دیگه را که این طرف موترایی که میایه از طرف پانتون کابل ختم سرک پانتون کابل که دستراز دور میخوری با سرک آمده به سرک 5 سیلو او طرفش هم چهارراهی دهبوری است. حالا خب براتان واضح شد. بیاییم که بریم در پیاده رو بریم دیگه در سرک نمیریم در پیاده رو میریم. جوره هستین؟ چی حال داری؟ بخیر. خوب هستی؟ بخیر باش تشکر. او کی طرف چی یک هفته بس؟ شاگرد است؟ نه این نانبایی از خودم هست چای دم میگیریم. شاک والا خیر. لطمین است؟ آه دیگه. ساعت تیره. شکر. نام تو نگو. نعمت الله هستم. نعمت جان. مکتب هم خمیری لالا؟ آه. مکتب ولی از او کارتم می؟ کارم هم میگم. ما خود همین جاتر وقت امروز یک در پدرم مصروف بود در جاش ما آمدم امروز. جای پدر تا پر
آه دیگه جای پدرش که سپر کرده نمیتونه حداقل اگه کارش انجام بده آدم. آرش حالا دستبند بودی از روز خاطر مده شما. حالا این چای نکمیشی چای دم کنی. اینا چای دم کنیم. روز نصف چای بعد از چای صبح یا یکی. نه ما کاسه هر وقت ما چای است. شما خو گرمی را گرمی میبرد. گرمی را گرمی. خیر باشی. میمون چای ما شه. قربان. تشکر. زنده باشی. خیر باشی. چطور هستی؟ خوب هستی؟ نام چیست؟ نام تو میفهمی؟ نام چیست؟ نام چیست؟ نفهمیدم. نام چی شایده؟ بلوشه. بلوشه جانه. سوکلانی؟ کلم. دری؟ 3 ساله. دلته څه کوي؟ ډوډۍ غونډه. نان جمع میکنی؟ پلار څه کار کوي؟ ځان ما ګور دی. مایو بده؟ ته څنګه یې؟ ښه یې جوړې؟ نوم چی شایده؟ فرښته. فرښته. نامشم فرښته. حالا بیادرک داری؟ نداری؟ خب خیر چی برتان بخرم؟ نان برتان بخرم؟ دو دانه نان بس هست؟ یک نان برتان. آی صاحب سلام. چطور هستی؟ جان جور است. بخیر هستی؟ سلام. خوب هستین؟ بخی خیرتی هست؟ قرار است ان شاء الله. جانتان جور است؟ بخیر باش. اگه فیدگاه می جام آمده بودم. بله آقا یک دفعه. بخی خیرتی است؟ حال خدا. بگو تاول یک دو دانه نان بده که مورا بتم. ما بیا بچه. اینه ما. آفرین. در پلاستیک بنداز. خوب هستی آقای صاحب؟ صحتت خوبه؟ کاروبار خوبه؟ نواسه خاله تصال نان پخته داره. چی میگی؟ نواسه من میشن نواسه خاله. نامشه بگو یک والا یک رقم چیری شو. اوه اینه دیخی سم صحیح بدر یا خشای ما برآمدن. نامش چی است؟ ادریس. نام پدرش هم هماین است. حالا بگو خب بچه سم صحیح بدر چی میگن؟ نواسه خاله میشه با من؟ نواسه خاله بشه بله. نواسه خاله تو سعی که تو نواسه خاله در اینجا ما خبر نداریم. بخیر باشه. جور هستی؟ فامیل خانه کلگی خوب است؟ بخیر خیرتی است؟ قربان بعد از گزارش باز میشینیم قصه میکنیم. صحیح است؟ بسیار تشکر. آقای صاحب چطوره کاروبار؟ خوبه چیزی که رضا الله باشه دیگه. خوبه؟ خوبه بعد نیست. صحیح خوبه یا نه؟ نه و قصه نه دیگه. بچه ها را ماشایشان سر وقت؟ ماشایشان سر وقت. مقصدم بچه نواسه خاله را فکرت باشه. اما شما یک ذره زیاد نمیکنی؟ میکنیم. مقصد فکرت باشه. بسیار تشکر. شکر که جور هستین. سلامت باش. نام خدای نانا را پلاستیک کرده. این قراردادی هم از چی رقم؟ قرارداد داریم باش. شکر که قراردادی یک چند وقت پیش در نانوایی ها به گپ میزدن میگفتن بیادر هیچ چیز نمانده. نه خوب است بعد نیست کاروبار سابق نمونده خب مقصد گزاره میشه بعد. بسیار تشکر. سلامت باش. خداحافظ فعلا. خداحافظ. بیاییم که سلام لالا چطور هستی؟ رارم بند کردی چطور که خواه کردی در اینجا؟ ماندگیت برای؟ نام چیست؟ شیرزای جان گل چی کاره بار لالا؟ بیکار است مونه. بیکار هستی؟ سابق کار داشتی؟ نه مونه. خانه کجاست؟ خانه دیگه عقب علیاباد. پشت سر علیاباد؟ عقب علیاباد. خب چی کار بار فعلا بیکار گفتی؟ بیکار. مکتب خواندی؟ آسم به 4. کدام عمل چیز داری؟ عمل چی میکنم؟ سیگرت میزنم. تنها سیگرت؟ چیز دیگه خو نمیزنی؟ نه. خب اگر دیگه چیز میزنی خب گپی است که هر کس امو علیم خصوصیش برای خودش هر عمل که داره مربوط خودش میشه ولی باز ما دیده نمیتونیم با او خاطر پرسان میکنم. راستی دیگه بدون سیگرت خود دیگه عمل نداره؟ نه. عمل نداره؟
کاکای میگه عمل نداره. خیلی با چطور بوتایت چی کردی؟ این چیز پایلوش دایم زود لش میکنم پای من. خوش داری که پایلوچ بگردی؟ این چیز از یا ما گرم می باشه پایم در بین شبلق بود. خوش نداری دیگه. خوش دارم خود زیاد نگاهش نمیتونم. چای صبح خوردی؟ چی خوردی؟ کیشی این دیگه کاکاو کبوتی. کاکاو کبوتی؟ چی رقم کاکاو؟ یک قاشق خوردم ازش. شاگولا کاکاو کبوتی. ها؟ برایش خورد. چی میخوری بگو ما بر چی بخرم؟ نه چیزام دیگه نه. دیگه سر بیادر تو یک صدا خو کو. برو هر چی که میگیری بگی. نه بگو یک صدا کو بگو این چیزا برام بخر. برو یک از اون سیاوا بگی. سیاه؟ چی هست؟ انرژی هست؟ چی هست؟ انرژی است. اگه تو رو نمیورته ولی اونو پارتی بیار یک دانه برش. بیا. باش یک دانه پارتی برات بیاره. دیگه چی کنم برات؟ خیر بینی خیر. بگو هر امر خدمت کرد. هیچ گپ نیست. مگم پر ما یک سوال خلق است. نام خدا چقدر خوب گپ میزنی. اصابک دارام است. و نمیفهمی که صبح چی خوردی میگی چای خوردیم. اما باز در تو یک جای این یک سوال پیش آدم خلق میشه نه؟ شیشه میزنی. شیشه میزنم. یا کاغذ هم بده. کاغذ داری آجی صاحب؟ کاغذ توش پیپر. متن کجاست متن؟ توش پیپر یا پاک کنی؟ خیر ببینی. این تایی حدی را میفهمی باز مگم چطور ایجا خدا میپرتی؟ ولی آدمی که مثلا جور باشه چای خوردن خدا بفهمه باز چطور در سر راه خدا میپرت؟ خود سر راه نپردی خدا کی میشه؟ بیادر داری؟ فامیل خانه کجاست؟ خانه خو عقب چی گفتی؟ علی آباد. در بالا. بیادر دگام داری؟ بیادر دیگه نه داریم مال خدا نو بیادر دیگه دارم. نو بیادر نام خدا بیادر دیگه چی کار میکنه؟ وادا پغمان می باشه. تنها خود دیجست. یکیش از ترکیه است. یکیش از ترکیه است. از ترکیه اگه چیز میز بر دوان میکنه. در ترکیه که ایمیل میتونه غیر مسج میتونه. خیر بیا ایلالاگه که ما در فضا و هوای خودش میمانیم. اما یک چیز است که همین شیشه را که اگر نزنی خوب کار نمیشه به نظر. کاغذ هم نوردی. کاغذ نوردم؟ نه والا. کاغذ توش پیپر میگی؟ چی میکنی اورا؟ اینو پاک میکنم. خب ما برات میگم یک دانه توش پیپرم بر از زمین باز بیارین. خب حالا راستی همین شیشه را که نزنی باز کم به فکر خصم صحیح به فکر می باشی. نه زیاد کار میکنم شک میزنم. نه شک باشم زیاد کارم میتونم. حالا بیکار هستم. مکتب گفتی نخواندی. تا صنف 3 خواندیم. باز علاج کردی. نه شی باز یک بانه کردم برآمدم از مکتب. چند سال است که شیشه میزنی؟ شیشه 5 سال میشه. 5 سال. 5 سال. نشی از اون نسبت به تریاک و چرس و چیز ایروینی چیزا فرق میکنه. نشیش دیگه فرق داره بین شوی دیگه. چه رقم یک نشه داره؟ چی سری تریاک و پودر و چرس شیشه نشیش خوبش است. سر سیش نشه. سر سیگرت نسوار هم خوبش است. پان، کل، الکوزای، جینسنگ. اینه برای توش بپرم خواستم. ساجق یا سر کل یا خوبش است. سر انرژی بابا. سر کاغذش هم خوب است. سر شیر هم خوبش است. از طرف شب خانه میری؟ طرف شب زیاد میگردم. کجا را میگردی؟ اینجا پانتون کابل زیاد میگردم. گرد پانتون میگردم. اما تو ناق نشک می باشه میگردم. با سر پایت نمیفهمی. نه استاد میشم باز که نمیفهمم. چی کنم ما برات دیگه؟ خیر بینی خیر بینی. خدا خیر بینی. مقصد سر من صدا خیر بینی. خوش آرام باش. خیر بینی. مقصد اگر نزنیش خوب است به نظر. حالا خفه نشی که بگویی سعی که مرا میگه نزن شیشه. کم میزنم زیاد نمیزنم. بسیار تشکر. بسیار تشکر. خداحافظ. خداحافظ. کاکایم جور هستی؟ بخیر هستی؟ خب چای موندی برای ما؟ خیلی پیش کاکای مگه دقیقه میشینیم دیگه برای ما چای تیار کرده میگه بسیار چیزاست یک چای بیچارگی دیگه. نه دیگه تو رو والا اگر همین گپا را بزنی این چای بیچارگی و چیزا نیست. بیا دیگه خدا که تو همیشه بیا وطنی بشی. همه تو وطنی دیگه. اینا وطنی نمیگه بشی.
ما باز به خاطر وطنی این رقم ششتم که باز پس رونده چی هستم میگم بخیر یک خواهش کردم از خب خیر. آه. خیر. بیا دیگه خدا یک راگک اما تو دیگه فقط تو که در اینجا بشینی که من همه تو راحت می باشم تو اگر را وطنی نمیجه بشی تو یک را وطنی بشی کمره است و جنبه ما خب خیره دیگه خوب میشه دیگه که بخوا این خواهر چیز میشه بابیم به به خدا کمت نکنه والا ما خواهر رو در تلویزیون هم میبینم خدا کمت نکنه با عزت باشی اوه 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 سعی که بیا و از نزدیک بیا تصویر از ایران نشان بده سعی که برای ما چی تیار کرده وقت ما رو جدید بیادر چای کشته است خرما است کشمش است شیرپیره است چاکلیت است 6 رقم شیرینی نمیشه برای ما آماده کن گیلاس بسیار سابقه جرمنی که این نه این پیاله تاریخی است من با خاطر از این که این پیاله از بسیار سابق است از پدر من مانده در پیشت از این نوشته است در کنش میدن فرانسه شما بخونین که میدن فرانسه نوشته است یا نیست این از پدر برای من میراث مانده این تبرک نگاه کردین ما بسیار تاریخی هستم چیزای انتیک خوش دارم خودمون بسیار خوب چیزای خوبیشه خوش دارم امی تب خوشی خدا امی کل دنیا را به یک لحظه تب خوشی خود من نمیدانم بسیار ما سرمست آدم هستم 39 سال 38 سال عمر دارم این چای هم از دوست دیگه ما یک چای بیچارگی است بسیار یک چای که بیچارگی است چیز ما برات میگم تا اینما کم محبت و صمیمیت و اینی گپایت نگو که چای بیچارگی است من یک رقم همون تو چی میشم فقط یک کمی روی تام باز طرف ما دور بتی که باز ما و خودت این تو خیر ببینیم همین چای بیچارگی نگو این چای شاهانه است این چای دایی اخلاص است دایی محبت است دایی همه چیز صحبت چمت نیست مرا محبت دادین لطف کردین جوانا قابل قدر است ما چیزی خدمت نتونستیم حق شماست که ما برای شما بسیار زیاد خدمت کنم همین جوانی شما را مثلا یک 30 سال یا 40 سال پیش همین جوانی از خود ما بوده البوم بیارم براتون باز کنم بچه‌ایم قبول نمیکنه که پدر ماست میگه این کاکای ماست یا کس دیگه است موی بود این همینجا پدلون کوبای بود بوت پوزمین بود کرمچ بود صاحب یک جوانی بود یک موسم بود رفت خلاص شد حال دیگه فقط برفباری سر ما برف میباره ما خود از زیر برفباری دیگه وچت کرده نمیتونیم یک 3 بچه دارم شکر 3 توتی طلا خدا مرا داده 3 بچه 3 توتی طلا ماش میتنه من ماده ما تقاوت برای تقاوتم از خود دولتی نه شخصی برای تقاوتم قطی جور کردن صندوق جور کردن برای تقاوتم یعنی برای روز خیرات و مرگ و زکاتی چیزای 1000 ماش میتنه من در خانه با کس دخیل نیستم روز خوش میخوایم وقت خوش میخوایم از بچهای خود بسیار راضی استم از فامیل خود راضی استم از غیرت خود بسیار راضی استم که با غیرت خود هستم با 5 نفر در پی جاری صاحب قناعت میکنم 7 صبح پروگرام دارم میایم نماز شام خوانده بس خانه خود میرم یک خانم دارم که غیر از اینکه در دستایم چیزی در جیبای خودم باز بر از اون میبرم که نواسا کلگی استراحت میباشه بازی رو نوازش میکنم او هم صاحب فقط ساعت است پیشش ساعتکای سابقه امی تایم ما میفهمم با تایم هم صاحب دمیدان دروازه استاد است که چقای تمیمی آیا بخیر اما با خدا قسم یک ترموز چای برم اما ترموزم پاک ششتگی گیلاسم ششتگی نانم با خدا که امی 12 فکس است همینجا شما میر یک معلومات کنی امی فکس 12 هر روز برم نان همینجا یک دقام تیر نمیشه یک ثانیه اگر تیر شد غرغریم کنین دمی درخت نه خدا نکنه و شو هم صاحب همی چیزی که خواستیم از برای ما جور میکنه ما از خداوند بسیار راضی استم دیگه یک 20-28 سال عمر دارم دیگه شما قبول میکنین با 28 سال عمر ما 20-28 ساله خودت 28 ساله باشی خیلی من چند سال هستم ولو دیگه نمیفهمم شما یک 70-65 باشی ما خودش نظر به این قسم صحبت که میکنه به نظر من از 28 ساله میکرده پایین است شما نه مثلا 28-29 هم ترا خواد باشیم این میگم نظر به این دل زنده من فکر میکنم که این 18 ساله هستی
قربانت تشکر. یعنی اقنام خدا سرزنده صحبت میکنی با شیمه با محبت دادی. زور روغنای زرد است چی محبت رقم؟ والا روغن زردم خوردیم والا ایشی دنیا که دنیا بوده ارمان در دلم نمانده. 71 سال عمر دارم دست جوان 14 ساله را بیار اگه می دستم می چی را داشت ما براتون جریمه تراوت و تازگی را داشت. تذکریم با جیب مثلا 71 سال عمر دارم. بیخو چاکلام تو برکسگلیستم. ها صاحب ها. شکر والله که سعی کنیم این همین جوانایی که بیادر میگن چیز در جان ما نمانده بیادر از ما خلاص است تو رو ولی به ما یک پیام بده همین جوانایی که میگه از ما پیام بتون با جوانا می اون جوانایی که میگه از ما چیزی نمانده نه جوانا قابل قدر است جوانا وقتش است که کار کنه جوانا وقتش است که ما را حمایت کنه وطن جور کنه خدا وطن ما را آرام داشته باشه از وطن هم کدام شکایت نداریم از پادشاهان آرامی شکر آسودگی است صرف یک گشنگی سمیر الله رازق مطلق از خداوند امیرام سر ما یک رحم کنه کمی گشنگی هم خلاص و دیگه ان شاء الله خدا مهربان است بشه قربانم راستی امین نام دم اول من از بس که همون تو خوب شروع کردی همین گپایتا کاکایم ما میجورو چرا نه هزار دفعه اچ دلت جمع باشه خب کاکایم بسیار جان چیزی میگفتی لالا جان نفهمیدم وی راست میگه خوب شد خیر ببینی اون موجه اینه او بربر شد ما مصروف گپا شدم خوب شد که بیادر در گردن ما نمان بسیار تشکر لالا جان بسیار بگم معذرت خواست خب حالا باش که سر ما دیگه گپ نشه که بگوین پیسه نداد خیر یک دانه پارتی جایره نمیگیره خوش کردیم با لالاگه که ما افتیده بودم دنیای خود بود خواستیم که اما یک چیزی را که میخوایم بسیار کوچک هیچ قابل یادآوری نیست به هر صورتش این کاکایم نامشه اما بگوی نام خدا بخی به من جالب بود گفت من 28 ساله هستم ولی شوخی کرد بس پسان گفت که 71 سال عمر دارم جارو سودا میکنه اینجا دکان جارو داره شما اینی طرف جاروها را در تصویرم میبینید که جارو سودا میکنه و اینجا دکانه که خیلی سابقه داره در اونجا فقط یک دو دانه جارو چی کرد برای مشتری سعی که باز جارو را وقتی که سودا میکنه اینی رقم پورا پاککاری هم میکنه به خاطر از اینکه باز مشتری نگویه که والا اینما تو کموجه مانده بودیشه برای ما همون رقم دادیشه خب خیر تا که کاکایم کارش خلاص میکنه ما هم یک چند تصویر ببینیم از همینجا باز یک کمک گپای دیگه هم امروز مانده باز میریم به خیر طرف بالا یعنی از طرف پنج طرف سیلو نمیریم عقب سیلو میریم طرفی که باز که طرف کارت ماموری سرک وقتی چای بخیر با چی میشه چای اینا در اینجا رساندیم دیگه شام میخورم کاکایم جاروگه کار سودا کرد چطور بود سودا خوب بود نه فعال است نه این شیرپیره را بخو که برادرم از ایراد توفه برادرم از ایراد توفه آورده نه که باز باش که کامرامین خودم یک نوازش نه ولی اگه بوبوی تانه خناز بتی تانه بتی تانه کامرامین بوبوی خدا که اگه شیرپیره در زمین افتاد که بخی مریض ممکنه به اون محبت که دادی خیره خدا که این مواد ما دواست دوا ما فقیر هستم بیچاره هستم این ما تمام فقیر هستیم خدا کمت نکنه اون راستی نامت نگفتی دمی اول نام خو من ندارم نه پدر دارم نه مادر دارم نه نام دارم نه چیزی ندارم این یک خانگاه هست یک سه تا بچه است اونم مرا بیچاره خیراتی شاندن بچهای خودم است حالا صاحب خود ملکیت از ما بود حال شکروا خودشان پدر شده ما بیخی برشان اختیار و کل ریلا کردیم میگم شما خوش باشین من نه خانه دارم نه پدر دارم نه نام دارم نه دیگه خدا نکنه چند تا اولاد داری ما شکر 3 بچه دارم 3 آروز دارم 14 نواسه دارم نام خدا اولیم کودکستان است کودکستان است اولی کودکستان خدا کمت نکنه با عزت سربلند باشیم راستی بیشتر از خانمت گفتی
نام خدا خوب زن دوست خانمت هم زیاد دوست داری ولی همین دوست داشتن خانم خود یک آدم است یاد بگیر. والا دیگه او خو دین و ایمان ما موست. همین کل فامیل کل فامیل و خانواده ما یک سین است. اونمو یک سین است. نازم هم میخره سر از این دستم سر از دختر مامای ماست. باور که گلوندر دام است من شیرینی در من داختی گلونم زیاد میشه در. ما دیگه باز دست ببرید شماره تبت که زنگ دیم بگیم چطور از گلونت که بگی بیخی دیگه علاج شد صاف شد بخیر. اینا در جمعی هم داد. قربانت یک چیز دیگر میخواستم پرسان بکنم. چند سال است که دینمی پیش سرک 5 است؟ دینمی از خانه میشه 34 35 سال. از دینمی غریبی و بیچارگی میشه یک وقتی که همی طالبای که اول آمده بود از اونمو وقتی که نمی غریبی دیدم اینجا میکنم. این میدی شکم یک تار سفید نبود شاه بود تلقاس واره مو یک های بود که نتالس من ریش همینجا سفید کردیم مادر از این منطقه هستم. از این دوکانه کم از خودت است؟ از اینجا تا کارت سخی میفهمم که کی در کجا موقع داره بچه کی دختر کسی تا کارت ماموری نکاو نبیرش همش بله خب این دوکانه کم از خودت است؟ یه خود دیگه ما قطر گپ نمیزنم تا که کمرمای نه یک دانه باز دانش شیرین نکنیم تا خود نمیشه دیگه که ما یک اکثر سر ما دیگه ایتو نکنیم دیگه. خب از این دکان چقدر وقت میشه و اینمی تفر چی میگه بینیکو میگه چی میگه؟ یک چند سالک میشه که نمی گایده اونجا بودیم گایده اونجا مقصد روزه تیر میکنیم. خب اینی به تفر بینیکو میگه؟ اینه بینیکو یعنی آباد میگه. خیر باشید. این سرک دیگه هم عقب سیلو میشه. صاحبی یک عقب سیلو میشه. نال پرسان نکردی نه که اصلی جایت است که جا چطور چی کار خیلی. حالا با یک دقیقه که گلون ما یک رقم شیرینی دادی که مدامی هرش. این حالا بگو که جایت است کجاست؟ یعنی بگویم با بچه ها هم تصویر پلان بگویم پدر مامزهیست ننه مزاره. از دو قوم پدر مامزهی افغان است مادر مزاره تک کازاره بیخی بیشک خدا. باز چطور که بسیار کم پیدا میشه که از دو قوم با هم جور مینرسید؟ ایاتی از ما گند سودا میکرد در اطراف مو رفت اونجا که رفته بود این چوری موری مو برد امی زنا که جوری و دایره رو ببری باز دادمش استاد میشه. این همی آته مرا خوش کرد صاحب از اینجا آته همی آبه مرا گرفته آمد اینجا بیادر توی کت خلاص این حال ما دورگه هم دیگه خلاص. خودتم باز ازاره هستی؟ نه دیگه ما که یه چیز نصب ندارم سعیدی معلوم نه. قربان بسیار زیاد تشکر. فقط یک گفتنی اگه داشته باشی برای مردم و کسایی که بیرون از افغانستان میبینن کسایی که داخل افغانستان میبینن با معذرت که کاکایم دادان ما چاکلیت شیرپیره کرد دیگه رقم برای داخل یک صلح و آرامی و آسودگی و یک کار و غریبی و روزگار و یک جشن بسیار خوشی برای مردمی که داخل که افغانستان بیچاره ما میخواهیم برای خارج ما زندگی خوش تا وقتی که بخیر می وطن ما حرام میشه و پس در ملک وطن خود میان هر کس با وطن خود خوش است هر کس مادر خود خوش داره هر چاته خپل وطن کشمیر ده دیگه ما برای از اونایی که در خارج است هم آرامی و خوشی و پسگشت میخواهیم که بزودترین وقت بخیر بیاید و از دولت خودم بسیار خوش هستیم آرامی هست آسودگی هست صرف گشنگی است این خداوند رازق مطلق است کدام شکایت بسیار نداره. محبت کردی بسیار زیاد شما تشکر. محبت داریم اینا رو در جیبای ما پر میکنیم باز نه نه ولو تو خوب ما نمیمانی صاحب این خبر هم بخو هم ببر این خود نشد در باغ که میری میگه بخو مگم نبر. قربان بسیار تشکر از شما صاحب شوخی کردم دگام براتان میارم خوردیم که دیگه او رو خوردن نمیتونم میگم دگام براتان میارم بفرمایید که خوشا. پاکتک میپرت میشه شوخی کردم با عزت باشید خدا کامل نکنه.
بسیار زیاد تشکر از شما هم تشکر. از محبت از شما مرا محبت دادین، از شما زیاد شیرینی‌های تشکر. تشکر والا شیرین اصلا شما شیرین هستین، ما خوب یک بیچاره هستیم. تو طرف پرسان کردم نام تا نگفتی نام ما اصل نام ما فضل احمد است به تذکره. از ناز پدر و مادرم مرا بابگل نام ماندن. بابگل. بابگل. خدا راستی که از بابه گلم کده بالاستی شما از ثبت گلم کده بالاست. خدا نگهدار دلم نمیشه که با مان خدا کنم. همون تو که والا میگم. صحبت شیرین، همون تو که میگم. مجلستان شیرین بود، صحبت ها شیرین بود. اصلا شیرینی در وجود خودتان است، در روحاتتان است. دیگه ما چی بگوییم؟ مال باز ما بیایم در تلویزیون کدیتان یک ساعت بشینم. حضور یک برنامه دیگه جور خب خدا نگهدار. کاکای مدوزی هم میکنن اینجا بر علاوه از اینکه جارو مفروش یار تصویر تصویر شد خدا نگهدار. خدا نگهدار بچه‌ها، برین بخیر که سرتان ناوقت نشه. خو بیاییم که ما شما هم بریم. عجب یک کاکای محبتی بود. باور کنین دمی طول همی گزارش ها یک آدم خوشخلق، یک آدم اجتماعی محکم میگه بود. نام خدا چقدر خانم خدا دوست داشت، چقدر یک آدم طب خوش بود، کاره که خدا میکرد. آدم بسیار با هر قدر بگوییم کم است دیگه. خدا عمر دراز نصیبش بکنه. بیایید. سلام، شما چطور اینجا ششتید؟ ما از بیکاری شیشتیم. ها؟ بیکاری؟ یا گیم میزنین یا فیسبوک کار؟ نه فیسبوک کار میکنم. فیسبوک کار. آدم که بیکار اون فیسبوک کار کردن هم مزه میکنه. والا این گپ خواهد دیگه. حالا خانه میجه. خانه میجسته. این سرک چی میگه؟ سرک 5 سیلو. سرک 5 سیلو. یا عقب سیلو. سرک رفت. یا اینیم سرک 5 سیلو است دیگه. خیر باشید. حال چطور ششتین بخیر دیگه؟ همون تو برنامه مردم نیست که فقط یک چند قطعه خوشی دیگه یک ساعت بعد میریم بخیر پانتون میریم اینجا. درس‌ها رو میخوانیم. چی میخوانی؟ ها؟ چی میخوانی؟ در کورس است. این پیش پانتون کورس است کورس. در کورس. کورس چی میخوانی؟ کورس انگلیسی. کدام کتاب؟ اول از دیگه بخیر. کدام کتاب میخوانی؟ ها؟ نه تو زود کوتاه میکنه که ره و چیز نگو. Hi, how are you? What's your name? نه شروع کرد. نزی این دیوار باز زیاد باز. موایرت. What's your name? My name is Muhammad Munir. What's your father name? My father name is Muhammad Halim. How do you feel now? Good. Good. Good? Really? سوال ما صحیح بود. صحیح بود. یا نه؟ نمیگم اینی آدم میفهمونه کم کم انگلیسی را. مرا گفت بیا بریم موجه توم یاد بگیر. صحیح است. ما شاگرد عزیزم. I love you چی مانا I love you دوست دارم. این یک نمونه رقم. این رقم این رقم کلی میفهم. این پرسان کنیم میفهم. I hate you چی مانا. ای تو دوست ندارم. سگ. میگم what's your name نفهم میگه I hate you دوست ندارم I love you دوست دارم. همین دو چیزی که زیاد مهم است همین یاد. عاشق باشی یاد میگیری. عاشق هم شدی؟ یکی عاشق خدا هستم یکی عاشق بنده. او خود صحیح پروردگار خود دیگه چی عاشق بندش که عاشق بندش هست در چهار طرف دنیا هست. چند سال لی در گرفتار بودی؟ بلا یک 9 سال میشه. 9 سال؟ دمی 9 سال به هم نرسیدی؟ تا بالا نرسید. فعلا دیگه 50% مانده. 50% نمونده. اینجا فعلا هست در کابل است؟ نمیشه است. گریز را؟ نه نمیجا که هست این چهار طرف کابل است. احساس میکنی کسی یا خبر داری؟ نه احساس میکنم ما تا فعلا که تشگاب میزنم. چرا امورات پدر جان مادر جان خواستگاری اگه سوسو الان خوش جانم دیگه راضی نیست که خسر جانم دیگه اونوا که راضی شه و بخیر باز میشه یک معامله. چرا راضی نیستن؟ جوان هستی تحصیل کردی مکتب خواندی پانتون میخوانی؟ بخیر میخوام. بخیر نو شروع. چند سال میشه از مکتب فارغ شدی؟ این سال آخر بود. خانه تان شخصی است؟ موتر شخصی داری؟ نه که از جا میشه دیگه از خیر الان خانه تان خوش شخصی است؟ یک جای خدا بله داره یک جای داره. خیر موتر شخصی خود بسیار کم مردم ها داره. دیگه خیلی چی میخوای او فامیل خسرت است؟ حالا دیگه چی میخوای دیگه دوست دیگه خداوند میفهمه. چی گفته شرط شرایط؟ ها؟ چی گفته شرط شرایط؟ حالا دیگه تا فعلا دیگه چیز نگفته گفته دیگه یک رای نداده تا فعلا هیچ. فامیل خودت قبول کرد؟ خودت قبول کرد. دیگه خودت حتما دیدن دیگه فامیل طرف مقابله؟ دیگه خدا یک میفهمه دیگه تا فعلا ما ندیده میشونه فقط چند نفر خواستگاری را؟ ها؟ چند نفر خواستگاری؟
دفعه دیگه نرفتی؟ دیگه تابل نرفت. او بیادر میفهمی که میگه تلیف بود نفر او شوه که باز بتا تو دیگه دلت است که بیادر پوست سیر بگرده تو دلت است که بیا دیگه حوصله دیگه منتظر حوصله که نشینی دیگه. چند سال پیش خواستگاری رفت؟ چند سال پیش؟ یعنی چند وقت پیش روان کردم. چرا باز روان؟ باز بخیر یک 5 روز بعد 10 روز بعد روان کردم. یک چیز میگم دم یک دفعه 6 دفعه روان کرد 6 دفعه یعنی گپ تو رو میکنم. او بچه اینو جدی برات میگم 6 دفعه که نکردی 3 دفعه خطر والای خواستگاری روان کردی اینو ما خاطر مشکل یک نظر دادم صحیح است به خاطر از اینکه اون هر قدر که زود بری اون قدر فامیل طرف مقابل میگن ارزش دادن و واقعا میخواین که حالا خب بچه‌ش کلاگی دیگه اینو ناگزیر از چیزی که دین اسلام میگه که بیادر هر کس خورشی کنه دختر بره پشت بخت خود بچه زندار شود بی خود چیزی نیست که آدم میره به تمسخر بگیره میره دم گوش مردم ها بزنی این خسار خوشی دلشون کمی نرم شود و عاشقا رو با هم برسون. این سعی که تو چیه گپ خلاص دعا دیگه که بخیر ان شاء الله که دعا کنم بخیر کل عاشقا با هم برسن یک من نه کلشون برسن ان شاء الله که کلشان برسه بخیر باشی بخیر باشی قربان بریم چاش بریم قربان سلام سلامت چی میکنی تو کامرا است چی است کامرا را گرفته بود و ریکارد میکرد ما از این طرف کامره کاغذی بیایم که بریم با امان خدا او سرک طرف سیلو برآمده سرک سیلو و این سرک 5 است و این هم سرک که به طرف چی میره به طرف کارته مامورین و دست راست طرف اینی بینیکو میگن به نام بینیکو مشهور است این موانع هم که اینجا بوده دیگه یا یک رقمک معلوم میشه که از بین رفته بچه شما از مکتب رخصت شدی؟ نه از مدرسه خب از مدرسه شما از مکتب رخصت شدی؟ حال چی میکنید اینجا؟ اما تو آفرین این حال به خاطر که باز ما خمیریم گزارش داریم که باز سر شما وقت نشد در خانه پریشان نشن که یا کجا هستن نمیگه چیزی ها چیزی نمیگه خانه خب دیگه ساعت تیر است در مدرسه چی میخوانی حفظ حفظ قرآن کریم آفرین بشک پس خب این گلکای دیگه رو ببینید نام خدا نام خدا نام خدا خب این بیادر چطور در ایزی در این نوش سرک استاد کرده یک رقم چرت میزنه باش که سرک هم بند نشه چی حال داری لالا؟ بنا که جور است بخیر است؟ خیر بخیر است؟ مترک است خود؟ از جانا اینجا ازگاه یا سرک؟ والا ازگاه جور کردیم ازگاه نیست مارا لیسانس دار لیسانس من ترافیک هم نیست ترافیک هم نیست جواسر لیسانس تبته تاریخ شام تیر شده تیر شده تاریخ ها؟ شام تاریخ تقریبا تاریخ خبر نشد نه برو خبر نمیشن تاریخش تیر شده دیگه کسا نمیگه مقصدی دیگه کسا را خوب گفت جور قبول قربانم بخیر باشی بیادر فقط دیگه چیز نمیخواستم من دیگه چیز فقط حوصله‌اش خواستم ببینم که چقدر حوصله داره نام خدا هیچ چیز نگفت در این ماگنی اول گفت ترافیک خو نیستیم فهمید که ما همراهش شوخی میکنیم خدا رو دراز بودید خیر باشی بیادر بیا خیر فقط هم قدیدم که به جای استاد بودی چطور والله والا دمدان کوچه استاد نباشیم نه دیگه رو قدر رفت آمد نیست رفت آمد این سرک کم میباشه دمیدان کوچه است دیگه کلا چند انداخت 84 پا 84 بله یا میشه چیز میمونه والا بیادر نه چیز نمیمونه نیست کاروبار نیست دیر قیمت است مزه کاروبار نیست به خاطر از اینکه این تفلکا را موتر نزنه من کد لالایم خداحافظی میکنم شکر که جور رسید کار برکت بخیر باشی خب شما دیگه هر چی عاجلتر برین طرف خانه صحیح صدقه کلتان شو برین دیگه نام خدا برین آفرین خداحافظ برین با امان خدا برین دیگه با امان خدا برین که سرک بند میشه برین خداحافظ یعنی که برین خدا نگهدار بیاییم که در اینمی سرک همین طرف بالا شاییم کسایی که پیام کرده بودن گفته بودن که از سرک که عقب سیلوی مرکزی است
از اونجا برای ما گزارش داشته باشید. اینجا دو سرک است، یک سرکی که به طرف کارته مامورین میره که شما سرک دیدین، یکی به سمت دست راست است به طرف اینی خانه ها میره که من اینی 2 بار شد که گفتم این تپرم به نام تپه بینیکو یاد میکنم. خب دیگه اینی خندولکا که ما خواستن بیای خیبر اینم تو بالا برین تیسیز برین کفته و مریضتان نکنه. صحیح است؟ تقریبا سرک کوی تلویزیون کارت سخی و دی افغانان چند جایی که در تپه خانه می سازن به اینی شکل است. اما باز یک چیز است که در اینی سرک ها از طرف زمستان باز یک ذره مشکلات است، نه وقت برف میباره، وقت نفس ما سوخت هنوز پیش نرفته می رقم است. خدا امی چی میگن، نه عمل داریم نه دیگه، فقط امی ورزش نمیکنیم، یک ذره اونمون سر ما فشار میره، ورزش کنیم باز نفسک نمیزنیم. رشاد باز از ما که خوب است، زیاد ورزش میکنه. هر شب سایلت بکنم نامت یادم رفت. اینی رفیق حکام ما به تشویش از یاستم که یارم موتر نزنم، فکرم سر از این یاست. میگم که زود برن خانه که بپره. خو این اول نام خلاص. السلام لافیز قلب بسیار مانده نباشید. خوب هستیم بخیر. دادا خوب هستیم. اسم مردورم فراموش. رشاد جان خوب هستیم. فقط در جایی که بشی راحت باشی. چی حال داری؟ جان جان سفید جان. آخر پیشت رسیدم. خدا کردت خوبی کنه. مادر دولندی بالا میزد نفسک میزنه. ما دایی سفیدی نفسک نمیزنم، تو دایی جوانی میزنی؟ یک رفای ما دو نفشی سرک از منم میگم، من 28 ساله هستم. باز مرا خودش میگه ریستفیدم بود، باز مرا میگه ما خودت یک 60-65 ساله باشی مرا میگه. بیادرم سونه می نفسک دارن که سر میکنی از 65 بالاست، یعنی می دخترکار کلشان به ما سلام دادیم تا که اینا سلام یاد گرفتن. ما از در پدر و مادر خوشمند هستم که اولاد خودم که یک غوری برنج پیش رویش مان که بخو بچیم، یک مشقابه کم هدف پیش اولاد خود. یکی پشت دست. قربان چون برادر یک گپ بجای، یک گپ با مفهوم، یک گپی که اگر سر ازی بس بکنی یک کتاب شاید سرش چاپ شد. یک مشقاب ادب این بسیار از یک غوری پلو کرد بالاست. غوری پلو خورده میشه، این مشقاب ادبی بسیار بازگرپای دیگه داره. خب ما یک باش قصه کنیم. هم یک معرفی هم خدا بکدم اول باز قصه دیگه از این چالان شود. اسم ما گلبدین است. از این کوچه سنگکش هستم. ساعت داشتم شکر اینم یک سال شد صدقه مزی کردیم. آره شکر خدا. قربان شما. این منطقه را چی میگن؟ این منطقه بینیکو گفتن. نه بینیکو نمیگن شهر. این کوچه سنگکش است. کوچه سنگکش. نمی سرک 5 که داخل میشی که طرف کارتی مامورین. بینیکو از ما بود. اینجا کسی که ما اشتک بدیم برابر دیگه کسی که دیگه بچه مسئله بالا میشد تاش میکنیم تاش که مادر معلوم میشه. ما رفتیم باش که بعدا ما مجاهد میشیم رفتیم در پاکستان پس که آمدیم دیگه بعدا جایی نیست. اونای سابقه دیگه حال همه یا کلش بازسازی شد نو ساختن. نه دیگه یا کلش بالا دمی حکومت که چی بالا میگه از همون وی طرف بعدا دیگه مردم کس از میدان آمد کس از دیگه آمد دیگه جایی گرفت دیگه بعدم از قصه یادم میره. ما در پاکستان یک دعوا داشتم چشتم که یک زن دو قصه کردت میکنم چو بشه جانم مرگم که یک زنکه دعوا داشت که دعوا یک کس دیگه بود رفتم پیش می زنکه شدم بازی زنکه یک محفل خفه شده و سر خوردنی گفت خانه فلانی رفتم گفت فلانی گفت که برو بچه مالی خب پیدا شده یک زار مرگ پختک بیار که پختک کنیم برای شبش. این زنکه گفت من گپ شنیدم برام من یک کار کردم. خب من رفتم این زنکه دعوایم بود که زنکه کشیدم برای قصه کردم بر من گفت که بیادر جان برای انسان ها ششتن شرف است و خوردن علف است.
این زن یک 70 ساله بود. ما گفتم مرا مادر چکته. گفتم یک گپ از پیش یاد گرفتم که راستی برای انسان ها خودن حلف است، ششتن شرف است. بشینید یک 5 دقیقه صحبت کنیم. یک جای دیگر رفتم در باشه که قصای ما اونجا نشنم میشه یگان برادرها بفهمن. یک آدم گفت که پدرم دعوا دارم. متوجه هستی حفیظ جان؟ گفت دعوا دارم. رفتم در اونجا که ششتم گفتم مادر چوری بچه تا تو خفه کردی؟ گفت گلبدین جان گپ نزن. حالت یک وقت شده که مردا داوود شده و زنا طاووس. ما گفتم والا کاکا مرا چکزه که گپ از تو یاد گرفتی. حالا دور از مجلس همین مردار کلا که میبینی زنا دیگه طاووس است بیاد که مبرای هرچی کت سر خود بکنه. خسته کلی که قسم ما سر میاد اب آمد. دقیق. خب مسئله خانم شوهر که گفتی یک چیز است که خب این یک کار اینجا در پالیم بگویم بیا اینجا بیا یک تصویرکایتان بیا خب با سرمقار نشی اون طرف کامرا دیگه سعی کنی کلتا خب یک چقدر مفهوم داشت گپای واقعا مرا خیلی خوشم آمد. اما امی که بعضی کسا میگن که والا از زنت میترسی و به نظر من یک احترام است. به نظر من اونمو یک احترامی است که مثلا یک ارزش دادن است که یکی با دیگه تفاهم میکنن، یک نظر به یکی دیگه خود میتن، بالاخره یک مشکل در خانه می باشه. از دید خودت چی رقم است؟ یه خب من مشکل همشیرای ما را قبول دارم. یک بچه کاکای من زین پایان از کوچه میگه کسی که زن خود دوست نداره او بی‌ناموس است. ناموسش است. خود دیگه تو ناموسی هم نیه که طاووس باشه که بگوی آقای بویت تو گفتم آقایتم روزه تو گفت باز برای مسئله خانوادگی است که بدون شک کلگی او را گپ همی آدم در گفت مرا زنش بیاب کرده بیزت کردم. حالا گفتی تو را عادت پس که من باز در خانه بانه گفت که نایمانمش در خانه. مفتون بچه چرا زنت؟ گفت من چون بفهمیم زنش چیزی گفتم خیر است آقای بیادبی میشه تو اشتک بودیم یعنی مادر پدر جان تو را شانده بود در بغل خود اشتک بودیده برای کلگی میگه یعنی یارو من کلگیشون رو میشتشم من ننایشون خب اونجا دکاندار بودم کلگی از یادم مثلا نام ننایشون نه باز برشان میگم برای بچه هم میگم که بچه کلم دو پسرم محصل است در مصر هستم. باز برش گفتم بچه تو اشتک بودیم جابچه تا پاک کردیم بینی تا پاک کردیم در بغل خود کنداج میشانم باز پایت هم میگستم دکی دیگه میدارم چکو بچیم چکو تو را ما 20 سال 25 سال تعلیم دادم تربیت دادم پیسه دادم مگر امروز یک سال که مرا نان بیدی دیگه سر دیگه رنگ هستم بار شده. حالا ما برای کلگی بچه ها میگم به پدر و مادرتان خدمت کنید. اگر شما خدمت کنید یعنی میشه اگر نکنید نیست. به نظر من خیلی آرزو را دارم او کسی که نداشته باشه دیگه او والا هیچ احساس نداشته دیگه او آدمی که نمیره فکر نکنه که به پدر مادر خدمت. پدر مادر باید فکر رگام کنه. نیکی بیادر کلان بود حق بیادر را بخوره. نیکی بود بیادر جانشیر حق مردم را بخوره. وقتی که حق مردم خود به بچه خود آورد بگی بچه تو بخور کتا شوی کلان شوی یعنی پدر این نیست همیالا قرضدار مثل نه رو بریم از خنده میکنه 10 دفعه گفته میشه همین پیسه ما پدرش قرضدارت است دیگه خود از این خونه دیگه یه قضیه را اینجا میمونه او را آورد یک چیز دیگه او را آورد که تو بخور بچه کلان شوی مگر میده فکر نکرد که سبا روز بیادر بعد مبرای در کوچه مبرای یعنی هدف کاکایم که هدف شما یک چیز دیگه گفتی که خدمت پدر مادر همین خودت نام خدا خو حالا خب بزرگ ما زیر سفید ما اینا از خود بگو چند برادر بودین چند خواهر بودین و پدر مادر خودت چی کردی گالی گلگو خوش شوه ما از پدر مادر 8 بچه بودیم یک خواهر داشتم شوهر کرد رفت پناهش با خدا از یک 8 بچه بابی ما دو تاش اروسا کشت مان 6 دیگه رفتیم پاکستان بیا که بیادر مجاهد میشیم بیا که بیادر ما افغانستان چپا میکنیم ملاقه برای دروغ بگویم پدر ما میگفت بچه من در زندگی خود 1 کیلو سودا را نداشتم مال بچه میکشنید که یک بار مدرسه بگیره در خانه میبرد خنده کرد که گفت اگر میفهمیدیم بچه که افغانستان با متو در دو میلی کلی تو
میکنم همینجور میکنم. خب یعنی که خودت چی کردی؟ یعنی هدف سر از این بود برای ما؟ دیگه والا بیاد چی کنیم دیگه نمیکنم. کلگام را همی بود که مردم زیاد از ما استفاده کردن. یعنی وقت پیدا نشد که پدر مادر چطور نکرده؟ سلام علیکم. این غرای ما خناقی نیستن. بگو حالا چی؟ هر نگاه تا دمی لحظه خوابم دفنش کردیم از پاکستان بردهش آوردیم. بسیار مردم ها گفت جنت با کسایی که در ملک هجرت وفات کنن، یعنی این جنت اقدر الله برش کلام میکنه که مثل تا وطنش. ما گفتیم بیادر ما این وطن ما نیست، سوار نیستیم، از یه ما را میکشیم. باز کلی که مردم سر قبر آقا بوبوی خود برای باد ما دیگه باز دادم پاک کابل دعا کنم که خدا آقا این بوبوی ما ببخشه، حالم دعا میکنم. باز دیگه رو سر قبرش میرم تا اینا میجا آوردیم هم تو کاکا جا کنیم بی غیرتی نکنیم. وشی برات میگم تو مسئله خیرات شو، روزی شو، 40 شو، سال شو. حتی مردم میگه که ناقیه هستی گپانی. خب ما گفتم مگه عقیس یا ناقیس، ما خب برای خود نام نمیمانم، من میکنم میشه. خدا مهربانش که بچه‌م با ما بکنه. الله مهربانش که با ما بکنه. بسیار زیاد تشکر، خوش شدم. من یا رزور دارم. پدر چطور؟ من معلم یک بیت خوندم. پدر گیره دست پسر که پسر در پیری گیره دست پدر. یعنی حالا که دست مرا بچه مردمن میگیرم، من بود شما یک قصه کردیم، مردم شکر میکنم. بچه های مرا احتیاج به کسی نمونده، به پدر خود کردم. الهی امیدوار پدرم با من بچه‌م با من میکنه. یا بد میگم من. اگه کشت میکنی درام میکنی کجا میرین بچه؟ بسیار زیاد تشکر. خیلی تو چی پخته کردین چاشت؟ بچهش والا که دمی خانه خواهد کرد باشه. نه زنش نه دیگه. گپ گوش کو خوب. سه مرا گوش کو. یخچال دارم. یخچال بیادر برنجام دارم. بامیام دارم. خوب شروای نازنینم پخته کردیم. نان مقبولم دارم. میریم دیگه وضو میکنیم، نمازارم میخوانیم. براتون خوب من سیام میکنم. خدا کمر نکنه. میفهمی که برای ما اینمی الان نان دادی که دیگه پای گردن بسته که براتون دروغ بگم. نه دیگه این گپا از ما آدمای سابق هستی، آدمای سابق در سال کاکگی گپاشون هیچ وقت دروغ و غلطی گپا نیست. این واضح است. بسیار تشکر. بچهش گرم است. گردنم بسته. جای بیخی دیگه آزاد است، کسی نیست غیر خدایم. بس بیاین دیگه میریم. نان بخوریم. از این صدق دارم. نگو بچه که من توست دارم تلویزیون میبینم تا اردوی تانه هر شب که تا 11 شب من نبینم تا من خونه این برم قربان شد دیگه نال بیاین بچهش نال بخوریم خیره به خاطر شما 1 کیلو نیم کیلو ماست میگیرم نیم کیلو ماست هم میگیرم محبت سر محبت. اما ایره میمانیم به روز دیگه میفهمی که کلگی اونو جماعت خودت میبینن در افغانستان، بیرون از افغانستان همی لحظه ما خودت میبینم. اما گپی است که باز اونا بدون گزارش میمانن. اگر من اینجا نام بخورم من هستش تو خب پس بیا گزارش نم خلاص پس بیاین من خدمتتون. نه بیاین نمی دکان بیادر دادای ماست. بگم میاجی کجاست؟ خانه سیم خانه سلام. همین دمی خانم کو بودی پیدات میکنم. ما بیایم باز پشتی گپا. نه میگه زدنی نولش چنگ میباشه. با مان خدا بشی دیگه در جایی که بشی. السلام علیکم. قربان. ما یک خواهش دیگه به برادرها و دوستان دارم. این یگان گپاش که بدون خوالت کنم می وطن. یک چیز دیگه میگم گمش کن. که مردم به کلگی میگم بلیاز خدا حرام نخوریم. حلال بخوریم. حرامه میبینی خودت حرامت با چی میگی؟ یاری چی حرام هستی بر ما حلال است. کسی که حرام میخوره، هر کس که حرام میخوره میگه بر ما حلال است، او کافر است. یعنی می کافر پیدا شد که دنیا خراب شد. خدا کمر نکنه. السلام علیکم. قربانت بخیر باش. نخورین جان کاکای خود. السلام علیکم.
هستین تشکر از اینکه هستین با ما اینجا را باشه تصویرش ببینیم تصویرش بر شما هم نشان بتم این دخترک هم آمد خمونتا تیز رفت ای که تا کجایی کوچه دیگه شاید هم تو در خود کو رفته باشه در خود میکو مگم زندگی کردن در این قسم جایا خیلی مشکل هم خواد بود دیگه بخصوص در فصل زمستان این قسم زینه جور کردم باز اول که در زمستان میه باز این قسم در اینجا راگک برش جور کردم اونجا هم تونلک ها را که میبینین پیش روی هر خانه اونجا یک تونلک جور شده باز از بین از اینمو او پایین میشه میره به طرف پایین اونو بچه که گیدی سلام خوب هستی؟ دستا بلند کترا میگم اتو کو بای بای کو های وام شرمندو کش آمد وام رفت خب هر صورتش کوی بینیکو میگن بعضی کسا به نام چی همیکو را مشناسن به نام سنگر بچه سقاو مشهور است مسما است یکی دو نفر برای من گفت اما نخواست که در تصویر بیا گپ بزنه کتم این سرک مستقیم دیگه رفته به خود همی کو بینی کو هم میگن گفتم به نام سنگر بچه سقاو همچنان یاد میکنن اینجا را و در این طرف شما که میبینین این موانی های پنجره را گرفتن که یگان موتر در زمستان که بیادم برفا کم بیسر شوه باز دو پایین نفته در پایین شما عدیله ها را میبینن اینجا دیگه کدام چیز نیست خب تا گپی است که سیلای مرکزی معلوم میشه تصویرش و در او قسمت که شما میبینین اونو پارک هست پارکای چی میگن نامش همین از فراموشم شد در عقب سیلو که ما از طرف کارت مامورین بر شما گزارش داشتیم از او قسمت اون در او قسمت اونو معلوم میشه اون سرک اونجا معلوم میشه اونو موتر کرده در اونو قسمت و این سرک دوباره وصل شده در اون سرک که به طرف کارت مامورین میره سیلوی مرکزی را شما میبینین ما یک روز منتظر یک گزارش باشین میخوایم که بریم داخل سیلو هم ببینیم که حالا فعال است نیست نان سیلو چی رقمی است حساب کتابش مثل نانای سابق و رموتا کتا کتا میه که در یک دانش 11 نفر سیر میکرد یا نه اما خب به هر صورت از او خواد گزارش داشتم یک لالای ممیال تازه رسیدم اینجا سلام لالا چطور هستی؟ جان جور تو بیا نه در پالیم خواست پشت پرده گپ زدن نمیشه جور هستی؟ مزاحمتم گفتم نشد صحتتون خوب است خیرتی تشکر خانه بودی؟ خانه بودم پشت نان روانست تازه پایان شدی؟ تازه پایان شد پخته کردی؟ بله خیلی برنج پخته کردیم برنج پخته کردی؟ بجون دیگه چی است در سر بره؟ دیگه شما هم نمیفهم اگه خود چرا خبر نداری؟ همین پشت نان که آدم روان میکنم من اول پرسان میکنم چی پخته کردیم من پشت نان خشک برم که تا برنج نان خشک خوب بسیار کم گم فهمیدم که برنج پخته کردیم دیگه نمیفهم شاید که من گگام خانه بگم در سر برنج چی از میگن چیزی نیست سلاته بود دیگه نمیفهم سیم چیزی باز ما چی میگم خیلی بیار یک سه داره نان خشک کتی خمیخ نمیشه سیر نمیکنیم کتم نان یک پشتی کنیم شاید هم تو یک چیز باشه نه حتما هست به خاطر که میمان داریم حتما یک چیزی شاید باشه کتش قربان سلامت این منطقه هم شامل سرک 5 سیلو میشه نه این منطقه عقب سیلو نام داره عقب سیلو عقب سیلو یا هم بینیکو نه بینیکو به نام سنگر بچه سقاو میگن این نامایی که گفتم این سفیدا ندارم دستمانه خوب شاید سفیدا بفهم دیگه نه این از مسابق مردم سنگاج در پایین بود دیدم منطقه عقب سیلو میگن عقب سیلو بسیار تشکر خوش باشی چطور از بازده از زمستان اینجا پایین بالا شدن تا مشکل نداره پیشتر کوچه که دیدیم زینا بود تا بالا زینا از ما خانه دل سرک است مشکل داره مردم فعلا پیشتر در خانه ما پایین میشدم سر بام سیاسرا گفت برو گیره بیادر اینجا اسم کدش اگر استاد چی گپ بزن که مشکل او داره این منطقه او متاسفانه دیگه مشکل او یعنی مردم پیام رسانده برای خودت که مشکل او داره چی یک زلم صدا کنه گفت پایین کشیده که برو که نام خودت فرام حفیظ الله گفت بو که مشکل او داره از اون پایین که بالا شدین سرک پختنه تا به
بالا که میرین یا او طرف میرین مکمل مردم مشکل او دارن. یک گزارش دیگه در کجا داشتیم که مشکل او داشتن؟ مشکل او طرف همین لحظه یادم رفت. طرف چی بود؟ سرک نو نه طرف اونم یک منطقه ده و بالا که بودیم، نه طرف بالاده چلستون. خیر ببینی خب منتها تا هم صحیح نگفتی دیگه، مقصد همه قهک شد گفتی بازگشت هم پیدا کرد. سابق ما او داشتیم تقریبا 4 سال 5 سال تواتر او داشتیم. اینا او میاد قسمت های پایین او میته، اما متاسفانه بالا نمیکنه. باز این بلند منزل بالا که میبینی شما اینجا موتور سرچک ساده خدا خیرش بده یک چای زده. آیا نه اینه گله کردیم. چطور هستی؟ صبر کن تو مکرد گپ بزنم. صبر کن نزن چرا میزنی؟ ها ساکت. اینی میدونی زیرا که در سر آی دیگه بالا میبرم قسمت های بالا یا سودا میکنه دیگه. یا زیادتر سودا میکنه زیادتر به خودشون میبرن. زیادتر فامیلای که هست دیگه. بله هایده اون بالا میبره. بالا خب به هر صورت بالا خو سابق مشکل او داشت. شبکه‌های رسانی بود. شبکه‌های رسانی شخصی بود. از ما که دولتی خانه اول هستیم دیگه حالا کلی با مشکل او مواجه شدیم. خداوند ما میگم در هیچ جای همین هر مشکل باشه همیشه بیاوی بسیار سخت. انسان سر او زنده است. نه همین بیخ. یا نباشه که همین وقت که زیاد تشنه میشه چی رقم میپاله که دمی کجا هوا است. یک بوتل باشه که بخوریم. یک بوتل باشه سر بالا کنی که جگره که تازه شه. بله. مشکل. این سابق چی بود؟ شرکت خصوصی بود یا دولتی؟ یک 5 سال میشه که دولتی داره که مثال خوشحال خان اینجا شبکه‌های نو که از طرف علاودین میومد این شبکه او داده بود. بسیار نرمال هر 6 شام میومد تا 6 صبح. باز هر کی قدر زرد تاو میگرفت پس دیگه نه زایم نمیشه. نه دیگه یک نیم 2 سال شد. یک نیم سال که از این بیاوی دیگه یک نیم 2 سال شد. یک نیم 2 سال شده که میاد. بالاخره چی میشه کدام راه برش پیدا کنه؟ زمستان که کار نمیشه. زمستان خوب بالا میه. از زمین المیه. از زمین. تابستان میشه مصرف مردم زیاد میشه، درخت و چیزا رو مردم میته باز او کم میشه. مردم از مصرف کم کنن. مصرف باید کم. سعی کنین در هر محیط و منطقه که هستیم تو نیست تاثیر داره در کل جای. بالکل. حالا خوشحالی هم خو میگن که بیادر تا چند سال دیگه گفتن دراز. خدا کنه این مشکلات بیاوی منطقه چیزم عقب سیلو عمل شه. سیلو عمل بخیر باشید. برو نه بگی که نه کدام گپ دیگه نشه. اینجا استاد باشه من میرم نه میگیرم. زود کنم من. نه نگفتی قرمه نداشت دیگه داره حتما هر چیز داره. یک چیز داره. نه حالا خبر می‌داشتیم. بس بخیر باشه. خدا نگهدار. بسیار زیاد تشکر از شما. بیایم که اینجا یک خداحافظی بکنیم. بیاین که کات شما اینجا خداحافظی بکنیم. بیا در پالیم بیا خداحافظی کو. بیا اینجا بیا در پالیم اینجا بیا. نامک چیز؟ خدیجه جان گل قندول سمندول. صحیح از مکتب رخصت شدی؟ صنف چند هستی؟ صنف اول. درسکایت خوب میخوانی؟ نام خدا خور به درک دگم داری؟ که از وقت جنگ نمیکنی؟ آفرین. دوستشان داشته باش خب؟ که رفتی دست پدر مادر تا ماچ کو در خانه صحیح؟ سلام برده خب؟ تشکر از شما که برنده گزارش ما بودین از عقب سیلو هم سرک 5 سیلو. از شروع کردیم از سرک 5 سیلو تا عقب سیلو که شما تصویرها را دیدید. تا فردا در یک بخش دیگه از که با شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار نگهدار همه ما. شما اونجا بگو خداحافظتان. بای بای هم بگو. خداحافظ. بگو. خداحافظ. خداحافظ.